سالار بابا عزیز بابا. بابا میاد. من بابا هم. مامان کجاست؟ مامان نیست. عمه کجاست؟ امام نیست. بهروز کجاست؟ روزم نیست. اگه حضور غیاب تموم شد بریم با هم دیگه یه صبونه بخوریم. مامان که رفتم میمون بهکار شده نه من نبردم. خدا بگم بهداشتی چیکار کنیم. بریم برای تو سوسیس تخم مرغ درست کردم. من تخمه رو دوست ندارم.